در آخر ازش پرسیدم آخری هست خودت داشته باشی بهش اضافه کنی یک پیشنهاد داد. Was it easy to do it or difficult? سخت بود انجامش بدی یا ساده بود؟ نه خیلی راحت. فکر نمی‌کردم راحت بشه. Thank you. Others? باید دو نفر این کار I did for two people. خیلی خوب بود. هم بر مادرم I did for my چون مادرم mom. دوست داره که باید صحبت کنم No. رفتم نشستم گفتم از صحبت کردی I asked اما her, برای what من did you do? توضیح داد She explained. همیشه چون عجله داشتم وقت نمیذاشتم I've always دیشب وقت داشتم hard باید and صحبت I'm not کنم going to spend time for yourself. و مامانم خیلی استفاده کرد همینطور از دخترم My daughter قدردانی کردم خاطر اینکه expressed my appreciation. غذا گذاشته بود کارای She کرده prepared بود و من food. رسیدم راحت و خیلی راحت اینجا باشم و خیلی ممنون از پیشنهاد شما And چون I دیشب thank you شب for خوبی your برام suggestion. Thank you. Anyone destroyed a good working relationship by trying to do the homework? آیا کسی تونست در واقع تو رابطه‌اش رو تاثیر منفی بذاره وقتی که شروع کردیم کامل انجام بدادن؟ با این هم دادیم مثلا فضا مناسب نیست شروع کردم دیدم جالب نیست. And I started the partner didn't start well. Oh, I don't know the partner, maybe the brother already. تجربه هم مشابه بود. ایشون هم با She ایشون has دعوا the same شد. experience. oh. And how are you with that? So با حالت چطور با اون قضیه؟ نه حالا خوب نیست یاد. I'm not feeling good. با مهدی چون نشد که پیش بره و یه چیزای دیگه احساس کردم دوباره برگشتیم تقریبا سر خونه اول چون خیلی روابطمون بهتر شد. Anyone else? کسی دیگه؟ من فقط قدردانی کردم به خاطر اینکه شرایط رو همسرم مهیا کرد و که من کلاس شرکت کنم ازش قدردانی کردم. In my understanding, love is one of our most important aims. با درک من عشق یکی از مهمترین نیازهای ماست. And if we want to express our love toward people who are living with us, و اگر بخوایم عشقمون رو ابراز کنیم به آدم‌هایی که با ما دارن زندگی میکنن and if we live together for many years, و اگر با هم سالهای زیادی رو داریم زندگی میکنیم partly it's one of the most important things, قسمتش این خیلی مهمه که این کار بکنیم and partly it's one of the most difficult things. و قسمتش هم اینه که خیلی خیلی سخته که این کار بکنیم. The best way I know how to keep alive a relationship, راهی رو که من بلدم که یک رابطه رو بشه زنده نگه داشت that is the deepest level of honesty. داشتن عمیق‌ترین سطح صداقت Where gratitude is one of the most important part. که قدردانی و یکی از قسمت‌های مهم این قضیه است. At the same time I would like to acknowledge words are one level, و میخوام در واقع تصدیق کنم که کلمات یک سطحی از ارتباط هستند. sometimes we need action as well. و همزمان ما به رفتار هم احتیاج داریم. And if we never negotiate about the action, و اگه ما در مورد رفتار مذاکره نکنیم after the change at the early 90s in Hungary, بعد از در واقع تغییرات اول دهه 90 در مجارستان we had a prime minister who was a really tough man. ما نخست وزیری داشتیم که خیلی آدم سخت و جدی بود. I believe he never spoke about his feelings. من فکر می‌کنم اون هیچ وقت هم به احساساتش صحبت نکرد. After the communist system being the first prime minister, then you have to work really hard. وقتی که نظام کمونیست تغییر میکنه و اولین نخست وزیر رو داریم اون وقت خیلی کار کنه. And I heard an interview with his wife. من مصاحبه رو شنیدم با همسرش. And she said, only after 20 years of marriage, و اون خانم اعلام کرد که بعد از 20 سال ازدواج she figured out how much her husband likes a certain food, بعد از 20 سال متوجه شده که همسرش چه غذاهایی رو واقعا دوست داره. which is basically milk and rice. We cook together. که در واقع یه غذای ساده‌ای که برنج و شیر با هم پخته میشه. And this one sentence so much touched me. و این جمله خیلی من رو تحت تاثیر قرار داد. I believe it's so typical. و من فکر کنم این خیلی رایجه. We may live together a lifetime ممکنه ما یک زندگی رو با هم بگذرونیم without being really updated. How we can
be kind to one another. و ما به روز نشیم که چطوری میتونیم نسبت به همدیگه مهربان باشیم. And we are not able to read in each other's thoughts. و ما قادر نیستیم که افکار هم رو بخونیم. It's much simpler if we just say it. خیلی ساده تره اگه ما فقط بگیم. So I very much would like to encourage each of us و من دوست دارم که هر کدوممون رو ترغیب کنم to have these negotiations kind of regularly. تا این نوع مکالمه رو به طور منظم داشته باشیم. Maybe once a year. ممکنه سالی یک بار. At a celebration where you really want to get close to that person who you care توی about. جشنی که دوست دارین واقعا بهش نزدیک بشین و اون رابطه رو تحکیم کنین. In my culture, I believe Christmas would be a great time for this. تو فرهنگ من فکر میکنم کریسمس یک زمان مناسبی است برای این کار. If you have more than one children, اگه شما بیشتر از یک فرزند دارین، probably you know this better. احتمالاً این رو بهتر میدونید. How much they change. چقدر اونها تغییر میکنن. Just because yesterday he wanted you to pick up in front of school, به خاطر اینکه دیروز دوست داشت که شما اون رو برید جلو مدرسه و برید دنبالش، maybe today that's the biggest shame what can happen with him. ممکنه امروز این بیشترین شرمی باشه که اون به دریافت کنه که شما برید دنبالش به مدرسه. Mommy, I am a big boy, you don't have to come here. میخواد بگه من پسر بزرگیم، قرار نیست تو بیا اینجا دنبالم. But somehow with adults, we are not so careful with the change. ولی با آدمای بزرگسال معمولاً ما انقدر حساس نیستیم و دقیق نیستیم به تغییراتی که انجام میدن. So to stay on the same path, و برای اینکه بتونیم در همون راه بمونیم، again I would like to emphasize, دوباره دوست دارم تاکید کنم، I would like us to find a harmony between action and words. دوست دارم هماهنگی رو پیدا کنیم بین کلمات و رفتارها. Like yesterday evening, we were more dealing with how can I express my love through actions. دیروز ما بیشتر در این موضوع داشتیم کار می‌کردیم که چطور میتونیم عشقمون رو ابراز کنیم در خلال رفتارها و اعمال. And today I would like us to start by words. و امروز دوست دارم شروع کنیم با کار کردن روی کلمات. I believe there is a great gratitude shortage around the planet. من معتقدم که فقدان قدردانی در سراسر دنیا وجود داره. I hear over and over. من بارها و بارها میشنوم. I can work so hard. من میتونم خیلی کار کنم. No one is going to notice it. هیچ کس بهش توجه نمیکنه. But if I make a mistake, اما اگر من اشتباهی بکنم، everyone is noticing it, همه بهش توجه میکنن speaking about it, و در موردش صحبت میکنن and it remembers to it forever. و همیشه در ذهنها باقی میمونه. I don't know how is it here, but من نمیدونم اینجا اوضاع چطوره. it sounds like quite similar. به نظر میرسه که خیلی شبیه باید باشه. We cannot change again others' behavior. دوباره ما نمیتونیم رفتار دیگران رو تغییر We بدیم. can change only our own. اما ما میتونیم خودمون رو فقط تغییر بدیم. And peace begin within. و صلح و آرامش از درون ما شروع میشه. So I would like us to start the morning with some self-gratitude. برای همین من دوست دارم صبح رو ما با یک قدردانی از خودمون شروع کنیم. First of all, I'd like to emphasize the difference between praise and gratitude. Praise and compliment. من دوست دارم در واقع اول تفکیک کنیم اینی که ما بخوایم جایزه به دست بیاریم و قدردانی. In my understanding, when I tell to you or to myself, oh, you are a good girl. من فکر میکنم که چه به شما بگم چه به خودم بگم که توی دختر خوبی هستی. You are so kind. تو خیلی مهربونی. Then basically I objectify the other person. من در واقع فرد رو یک موضوع قرار دادم. Each of us are a living creature. هر کدوم ما داریم زندگی میکنیم و لحظه به لحظه تغییر میکنیم. So to make something constantly changing into static, و وقتی که یک چیزی که مستمراً داره تغییر میکنه ما بخوایم در واقع محدودش کنیم به یک چیز ثابت، I lose something really essential. ما یک چیزهای ضروری رو داریم از دست میدیم. So I recommend ourselves برای همین به خودم توصیه میکنم و شما توصیه to میکنم change our static language تا زبان ثابتمون رو into a process language. به یک زبان فرایندی و متغیر. So instead of telling how nice someone is, و به جای اینکه به یه نفر بگیم چقدر خوبه یه نفر، make clear how do I relate to that situation. بهش بگیم که ما چطور با اون موقعیت ما رابطه برقرار میکنیم. The process is very simple. فرآیند خیلی ساده است. Make clear my observation. مشاهده‌مون رو خیلی واضح بیان کنم. Make clear my feelings.
خیلی واضح احساسم رو بیان کنم and the needs which were met. و نیازهایی که متحقق شد. Usually we don't have requests. معمولا ما تقاضایی نداریم. However, I like to add, هرچند که من دوست دارم اضافه کنم God may keep your good habit. خدا انشالله این عادت خوبتو نگه داره. But this is just my personal. اما فقط این در واقع یک نظر شخصیه. And before we start to do this exercise, قبل از اینکه شروع کنیم این تمرین رو، yesterday we spoke about the NVC journal. ما دیروز در مورد دفترچه NVC صحبت کردیم. I see it as a very important part of integrating NVC in our everyday life. من این رو یک جزء خیلی مهم میدونم برای ممزوج کردن NVC در زندگی روزانم. And this is the next exercise I recommend you to do it daily. و این در واقع دومین تمرینی است که من بهتون توصیه میکنم هر روز انجامش بدید. You may remember the first one was ممکنه یادتون باشه که اولی این بود که write down one sentence یک جمله بنویسین where just how are you, که چطوری هستین، as deep as you can. به عمقی که میتونید بنویسید، عمیق‌ترین حالتی که میتونید بنویسید. And the second one I recommend you to do, و دومین چیزی که توصیه میکنم اینه که to give yourself some self-gratitude. به خودتون قدردانی ارائه بدید. Something you did کاری که شما انجام دادین and you are satisfied with it. و شما راضی هستین با اون. If you cannot find anything, اگه هیچی پیدا نکردین then I'm very worried of you. من وقت خیلی برای شما نگران میشم. You may end up being depressed pretty soon. ممکنه خیلی زود افسرده بشید. Or I assume you treat yourself quite aggressively یا با خودتون رفتار پرخاشگرانه‌ای داشته باشید. by noticing only your mistakes. با توجه به فقط نقاط ضعفتون. Each of us does something what gives us satisfaction. هر کدوم از ماها کارهایی رو انجام میدیم که به ما احساس رضایت بده. Acknowledging this, it's one way to express self-respect. شناسایی این یک روش هست برای اینکه ما در واقع بتونیم به خودمون احترام بذاریم. Again, I would like to emphasize, دوباره دوست دارم تاکید کنم I don't want to paint the sky into rose color. من دوباره دوست دارم تاکید کنم که نمیخوام دنیا رو به رنگ رز رنگش کنم And to say I am perfect. و بگم که من کاملم. I just would like to acknowledge sometimes I do things I'm satisfied with. من فقط میخوام این رو تصدیق کنم که بعضی وقتا کارهایی میکنم که دوستش دارم و ازش راضیم. And sometimes I do things but I'm really far from being satisfied. و بعضی وقتا کارهایی رو انجام میدم که خیلی دورم از این که از اونها بخوام راضی باشم. I'd like to be able to acknowledge both. من دوست دارم هر جفتش رو شناسایی کنم To build it into my way of thinking. تا در واقع بیارمش تو ذهنم و روش تفکرم. So whenever I look around the world, I'm going to notice both. و وقتی که به دنیا دارم نگاه میکنم هر جفتش رو متوجه بشم. Was this clear what I've said so far? آیا این چیزی که تا حالا گفتم واضحه؟ I would like us to write down 3 to 5 self-gratitude. من دوست دارم هر کسی 3 تا 5 قدردانی از خود بنویسه. I'd like to start by telling one of mine. من دوست دارم شروع کنم با یکی از As an example, قدردانی خودم به خودم به عنوان مثال. when I remember back وقتی یادم میاد in 99, در سال 99 I can kind of remember the moment حتی میتونم لحظهش رو به یاد بیارم. when I told myself, وقتی به خودم گفتم I give a try, من تجربه میکنم take the risk for 1 year, و برای 1 سال این ریسک رو میپذیرم and see what happens if I do a work I fully enjoy to do. که اگر کاری رو انجام بدم که کاملا لذت میبرم ازش. I feel still so great sense of satisfaction من هنوز مقدار خیلی خیلی زیادی احساس رضایت دارم because my need for meaning, به خاطر اینکه نیازم برای معنا، excitement, هیجان، belonging, تعلق and challenge و چالش is absolutely met ever since. از اون موقع کاملا متحقق شده. And somehow these words are not expressing fully what I'm experiencing. I'm just sensing it. حتی لغت ها نمیتونن کاملا ابراز کنن اون چیزی رو که من دارم احساس میکنم. Because this is such a big deal for me. به خاطر اینکه خیلی برای من مهمه. And it feels so good to connect with this excitement. و خیلی احساس خوشایندی داره که متصل باشم با این هیجان. So you can say self-gratitude to something which was a bigger step in your life.
ممکنه شما یک قدردانی به خودتون ارائه بدین نسبت به چیزی که خود بزرگتر باشه در زندگیتون. Yesterday night, دیشب I responded to all my emails. من به همه ایمیل هم پاسخ دادم. And when I think of this, وقتی به این فکر میکنم I'm so satisfied and hopeful خیلی راضی هستم و امیدوار. because I have a program about self-discipline. چون من یه برنامه دارم برای نظم شخصی. I have this image if I would keep certain rules what I created for myself. چون اعتقاد دارم وقتی قوانینی که خودم برای خودم خلق کردم تمرینشون کنم Then my life is going to be much more smoother. من اعتقاد دارم که زندگی من اون خیلی نرمتر و روونتر خواهد بود. So my satisfaction comes from being connected with my inner power. پس رضایت من از اونجایی میاد که با قدرت درونی متصل شدم To make a decision, تا تصمیمی بگیرم and even if it's hard, to be able to do it. و حتی اگه سخت باشه انجام دادنش. And I'm hoping, or it already gives me some ease. حتی همین الانش این در واقع تا حالا به من یک مقدار راحتیایی رو داده. So these were just two examples. One is the bigger one and one is a smaller one. این دو تا مثال در زندگی شخصی من، یکیش یه خورده بزرگتر، یکیش یه خورده کوچیک‌تر. What can I appreciate about myself? من چی میتونم از خودم قدردانی کنم برای خودم؟ Again, I still don't see myself as perfect. من همچنان خودم رو یک آدم کامل نمیبینم. But at least there are a couple of things I can appreciate. ولی همیشه چیزهایی هست که من میتونم ازش قدردانی کنم. So I would like you to write down your one sentence, how are you at this moment? پس اول دوست دارم که هر کدومتون اون یک جمله رو بنویسین که حالتون الان چطوره. And then please write down 3 to 5 self-gratitude. و بعد 3 الی 5 قدردانی از خودتون بنویسید. And when you are complete, please go to group of 3. و وقتی که تکمیل شد برید به گروه 3 نفره And to share و سهیم بشید minimum one self-gratitude. حداقل یک قدردانی از خودتون. I very much would like to be sure. I would like to be sure. من میخوام مطمئن باشم که Those of us who are sitting here, اونهایی که اینجا نشستن each of us said at least one self-gratitude out loud. حداقل یک قدردانی از خودشون رو به صورت بلند اعلام میکنن. For some people it's very easy. برای بعضی این کار خیلی ساده است. When I heard this the first time, وقتی خودم اولین بار اینو I شنیدم was seriously considering to quit the workshop and just to go home من کاملا داشتم فکر می‌کردم که ورکشاپ رو رها کنم و برم خونم. because it was so big of a torture. برای اینکه رنج بسیار بزرگی بود. But thanks God I didn't do it and I really started to love it. و خدا رو شکر می‌کنم که این کار رو نکردم و کار رو ترک نکردم و شروع کردم و خیلی دوستش دارم. And just one more idea to sell you this idea of self-gratitude. و فقط یه فکر دیگه بلکه بتونم این ایده رو به شما بفروشم که از خودتون قدردانی کنید. I studied from this crazy guy, Marshal Rosenberg. من از این آدم دیوونه مارشال روزنبرگ یه چیزی یاد گرفتم Kind of internationally accepted. که به صورت جهانی قابل پذیرفته است. A healthy 40-year-old man یک مرد 40 ساله سالم can do average 100 workshop day per year. حداقل میتونه 100 کارگاه رو هر سال انجام بده. And this Marshal did, when he was like 67, he still did 300 per year. و وقتی 67 سالش بود 300 روز رو در سال کارگاه رو Which is kind of abnormal. که یه جوری غیر عادیه. But no matter how do we judge him, مهم نیست که ما چطور اون رو قضاوت میکنیم. I still admire his energy to do it. من انرژیش رو تحسین میکنم که این کارو میکنه. And when he was asked how from where he gets the energy to move on. و وقتی ازش پرسیده شد که از کجا این انرژی رو به دست میاره که حرکت کنه. And his answer was very clear. جوابش خیلی واضح بود. He said, I sit down every day for 5 or 10 minutes. گفتش که من هر روز 5 الی 10 دقیقه میشینم. And in my journal, و در دفترچه‌ام I give myself flower. من عشق خودم رو به خودم. But I just want to be practical. ولی برای اینکه بتونم عملی باشم. So I just draw the flowers. من یک گل میکشم. I believe any guy in the kindergarten would draw more interesting flowers than he did. من فکر میکنم هر بچه‌ای تو هر مهد کودکی گل‌های جالب‌تری رو میکشه نسبت به گلی که اون میکشه برای خودش. And then after it he wrote down the self-gratitudes. و بعد از اون قدردانی‌های خودش رو برای خودش می‌نویسه. And he said, you know, doing this every day بعد
گفته که واقعا میدونید انجام این هر روز it helps me to keep my awareness. کمک میکنه که من آگاهی خودم رو نگه دارم، I can make a difference on this earth. که من میتونم یک تفاوتی رو تو این دنیا ایجاد کنم. My actions are enriching certain people's life. اعمال من داره غنی‌تر میکنه زندگی برخی از مردم رو. And in some places like in US and Western Europe where NVC is more grounded, و در بعضی از جاهای دنیا مثل امریکا و اروپای غربی که NVC بیشتر جا افتاده، sometimes he had like a couple of hundred people. بعضی وقتا اون چند صد نفر در یک کارگاه داره برای چند روز. So there was many people who he can reach down. و اون خیلی مردمی هستن که میتونه بهشون برسه. But the secret is what he said. و خودش گفت راز اینه. It's not enough to do it. این کافی نیست که انجامش بدی. It's very important to be aware I am able to do it. این مهمه که آگاه باشم که من قادرم این کار رو انجام بدم. Because otherwise so easy to lose myself in the small frustrations. و به خاطر اگر نه خیلی ساده است که خودم رو گم بکنم در ناامیدی‌های خیلی کوچیک. And this doesn't cost any money. و این هیچ هزینه‌ای رو در بر نداره. Doesn't cost much time, like 5 minutes per day is not a big deal. و وقت زیادی رو نمی‌طلبه. 5 دقیقه در روز خیلی مقدار زیادی نیست. And in my experiences where it makes a huge difference. و به تجربه خود من میتونه تاثیر بسیار زیادی داشته باشه. So, I hope I blah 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 enough to encourage you to build this into your everyday life. امیدوارم به اندازه کافی حرف زده باشم که شما رو ترغیب کرده باشم که این کارو شروع کنیم. And I would like you just to start to do it. و دوست دارم که شروع کنید. When you are finished, و وقتی تموم کردید look around and see who else are finished. و نگاه کنید که ببینید دیگه کی تموم کرده. And when you are in your small group, و وقتی در گروه کوچیکتون هستین please go one by one. برید دونه با دونه. Like one person says one sentence, یه نفر یه جمله بگه، and the other person says one, نفر بعد یه جمله بگه and then you do the circles like this. و در واقع دایره رو اینجوری طی کنید. Because otherwise one person takes the whole time and then we need to come back to the big group. چون وقت ممکنه یه نفر همه وقت رو بگیره و اون وقت ما احتیاج داریم که برگردیم به گروه بزرگ. Yes, Mitra? در مورد این چیز MC جورنال منظور اینه که هر کدوم از ما یه دفترچه‌ای داشته باشیم، اینه منظورتون؟ ببینید چیزی که در واقع به عنوان دفترچه من ترجمه کردم، دیروزم کیوان یادآوری که من یادم رفت توضیح بدم. داستان میگه من لغت مناسب در زبان فارسی نمیدونم. خب نمیگیم دفترچه، ولی حکایتش اینه. اگه تو فیلم‌های دریایی نگاه کرده باشین، ناخدا یه دفترچه داره، هر روز وقایع رو می‌نویسه که اگه در واقع هر اتفاقی افتاد بعد این دفترچه اتفاقا بگه که چیه ناخدا مرد. خب در واقع این دایری و ژورنال از اونجا اومده بوده که هر کسی هر روز بنویسه. ما بعضیمون به عنوان دفترچه خاطرات میشناسیمش، اما دفترچه خاطرات فقط وقایع رو ثبت می‌کنیم، مثل یک آرشیو. کمتر بهش توش احساسات، تحلیل و کار انجام میدیم، یعنی در واقع فکر می‌کنیم و اون افکار رو هم می‌نویسیم. چیزی که برای انگلیسی داره پیشنهاد میشه در واقع اینه که برید همین مثلا حالم چطوره رو بنویسیم، بیان احساسه توش بیاد، ما بیایم این قدردانی رو انجام بدیم، یا حتی در واقع همدلی با خودش که برای هم موقعیت ایمرجنسی و ضروری، اما داستان این دفتر است و ثبت وقایع و تحلیل بر مبتنی بر احساس و نیاز. من این واضحه؟ ببخشید در مورد قسمت که گفتین آقای روزنبرگ گفتن که من هر روز می‌نویسم، بعد نوشتنش کافی نیست. آگاه باشیم که قادر. گفته جمله این بود که فقط انجام این کار که برام کارگاهام رو بدم و در واقع تاثیر نثار کنم کافی نیست، بلکه آگاه باشم که میتونم تاثیر بذارم. این آگاهی خیلی مهمه. موقعی که از خودش قدردانی میکنه یعنی این آگاهی رو به خودش میده که Yes, very much. It is very empowering. خیلی توانمندسازه، قدرتمندسازه. Even if my action was just to ask someone how are you and smile at this person. حتی اگه رفتار من این باشه که از کسی پرسیدم حالت چطوره و بهش لبخند زده باشه، I can still connect with my inner power to make a difference. من هنوز میتونم وقت با قدرت درونی متصل بشم که من میتونم یه تأثیری رو بذارم، یه اثری رو دنیا بذارم. And this inner power is not against something or someone. و این قدرت درونی مخالف کسی یا چیزی نیست در دنیا. And this power is connected with creating something. و این در واقع قدرت متصل به خلق چیزی. So there is no anger behind it. پس در واقع پشتش هیچ خشمی نیست. من
نوید رو دوست ندارم. چجوری میتونم قدردانی کنم ازش؟ So if you don't like someone, then you are not able to notice this person sometimes did something to enrich life. بس اگه تو کسی رو دوست نداشته باشی نمیتونی ببینی که اون آدم گاهی کارهایی رو میکنه که خدمت میکنه به زندگی. For example, my mother did a lot of things I really didn't like. مادر من خیلی کارهایی رو انجام میده که من دوست ندارم. And I still would like to appreciate because she did a lot of things I'm very appreciative for. اما من بازم میخوام ازش قدردانی کنم چون در همون زمان خیلی کارهایی رو میکنه که من خیلی دوست دارم. Would you like just to be heard how difficult it is for you to say anything, any appreciative thing about yourself? تو دوست داشتی ما بشنویم که این خیلی سخته که تو به خودت چیزی رو پیدا کنی که بخوای به خودت قدر خودت رو بدونی و به خودت تبریک بگی. خیلی سخته چون سوها خودم رو دوست ندارم، نمیتونم چیزی پیدا کنم. Because I don't like myself and I couldn't find something that I would like. حداقل نوید الان رو دوست ندارم. So Navid hasn't done anything you are satisfied with in his life yet. پس در واقع نوید تا حالا کاری انجام نداده که تو ازش راضی باشی تا حالا. شاید در قبل بوده. How about to recall something from the far past? چطور که یه چیزی یادت بیاد از خیلی دورا؟ کمک میکنه. This is helpful. Yes. Even if you did it 50 years ago. حتی اگه 50 سال پیش انجامش داده باشه. So I'm just very appreciative for those who do it even if it's very hard. من از همتون اونهایی تشکر میکنم که این کار رو انجام میدن حتی اگه براشون خیلی سخت باشه. Sometimes it's worth to taste new taste. بعضی وقتا میارزه که مزه کنید یه کارهای جدیدی رو. Azita? من خواستم سوال کنم که قدردانی از خودمون 3 تا 5 قدردانی باید بر اساس اون فرایندی باشه که گفته She's asking this presenting would be in the process that you mentioned, observation feeling. Yes. بله، مشاهده احساس نیاز. Thank you for checking. It's very important to make clear what exactly I did. خیلی ممنون که پرسیدی چون این خیلی مهمه که بر اساس این باشه که دقیقاً من چه کاری رو انجام دادم. How do I feel about it? چه احساسی دارم نسبت به اون؟ And what needs of mine was met. و کدوم نیازها متحقق شد. من میخوام یه کمکی به نوید بکنم. I would like to help Navi. که به یاد بیاره دیروز چقدر انرژی خوبی تو کلاس داشت و این انرژی رو به من منتقل می‌کرد. و بعد اینکه توی پذیرایی چقدر کمک می‌کرد و چقدر حضورش مهم بود. Navid, how is it for you to hear this? نوید برات چطور بود؟ چه احساسی داری وقتی اینا رو شنیدی؟